ترجمه صوتی انگلیسی به فارسی تفسیر مختصر متیو هنری بر کل کتاب مقدس و قرائت آیات کتاب مقدس فارسی از ترجمه قدیم انجیل لوقا باب 3. خلاصه این باب خدمت یحیی تعمید دهنده آیات 1 تا 14، شهادت یحیی تعمید دهنده درباره مسیح آیات 15 تا 20، تعمید مسیح آیات 21 و 22، نسبنامه مسیح آیات 23 تا 38. خدمت یحیی تعمید دهنده آیات 1 تا 14. و در سال 15 از سلطنت تیباریوس قیصر، در وقتی که پینتوس پیلاتوس والی یهودیه بود و هیرودیوس تتراک جلیل و برادرش فیلیپس تتراک ایتوریه، تراخونیس و لیسانیوس تتراک ابلیه و حنا و قیافا رؤسای کهنه بودند، کلام خدا به یحیی ابن زکریا در بیابان نازل شده به تمامی حوالی اردن آمده به تعمید توبه به جهت آمرزش گناهان موعظه می‌کرد، چنانچه مکتوب است در صحیفه کلمات اشعیای نبی که میگوید صدای ندا کننده‌ای در بیابان که راه خداوند را مهیا سازید و طرق او را راست نمایید، هر وادی انباشته و هر کوهی و تلی پست و هر کجی راست و هر راه ناهموار صاف خواهد شد و تمامی بشر نجات خدا را خواهند دید. آنگاه به آن جماعتی که برای تعمید وی بیرون می آمدند گفت: ای افعی زدگان، که شما را نشان داد که از غضب آینده بگریزید، پس ثمرات مناسب توبه بیاورید و در خاطر خود این سخن را راه مدهید که ابراهیم پدر ماست، زیرا به شما میگویم خدا قادر است که از این سنگ ها فرزندان برای ابراهیم برانگیزاند. و الان نیز تیشه بر ریشه درختان نهاده شده است، پس هر درختی که میوه نیکو نیاورد بریده و در آتش افکنده می شود. پس مردم از وی سؤال نموده گفتند: چه کنیم؟ او در جواب ایشان گفت: هر که 2 جامه دارد به آن که ندارد بدهد و هر که خوراک دارد نیز چنین کند. و باجگیران نیز برای تعمید آمده بدو گفتند: ای استاد چه کنیم؟ بدیشان گفت: زیادتر از آنچه مقرر است مگیرید. سپاهیان نیز از او پرسیده گفتند: ما چه کنیم؟ به ایشان گفت: بر کسی ظلم مکنید و بر هیچ کس افترا مزنید و به مواجب خود اکتفا کنید. تفسیر: هدف و طرح خدمت یحیی تعمید دهنده این بود که مردم را از گناهانشان به سوی نجات دهندهشان هدایت کند. او به تبلیغ پرداخت، نه فرقه یا گروه خاص، بلکه یک حرفه. نشانه یا مراسم شستشو با آب بود. با کلماتی که در اینجا استفاده شده است، یحیی ضرورت توبه را برای بخشش گناهان و اینکه تعمید با آب نشانه بیرونی پاکسازی درونی و تجدید قلب است که همراه یا نتیجه توبه حقیقی می باشد بیان کرد. اینجاست که کلام کتاب مقدس اشعیا 43 در خدمت یحیی تحقق یافته است. زمانی که راه برای انجیل در قلب باز می شود، با پایین آوردن افکار متکبرانه و آوردن آنها به اطاعت از مسیح و رفع موانع از مسیر فیض، آمادگی برای نجات خداوند فراهم می شود. اینجا هشدارها و نصیحت‌های عمومی که یحیی ارائه کرده است قرار دارد. نسل گناهکار و فاسد انسانها به نسلی از مارهای افعی تبدیل شدند، نفرت انگیز برای خدا و نفرت انگیز به یکدیگر. هیچ راه فراری از غضب آینده نیست جز از طریق توبه و باید تغییر ذهن ما با تغییر اعمالمان نشان داده شود. اگر واقعا مقدس نیستیم، در قلب و زندگی ادعای دینداری ما و ارتباطمان با کلیسا فایده‌ای نخواهد داشت و ویرانی ما شدیدتر خواهد بود اگر میوه‌های شایسته‌ای برای توبه نیاوریم. یحیی تعمید دهنده به افراد مختلف دستورالعمل داد. کسانی که ادعا و وعده توبه میدهند باید آن را با اصلاحات نشان دهند، مطابق با شرایط و موقعیتشان. انجیل از ما میخواهد رحمت نشان دهیم، نه قربانی، و هدف آن تشویق به عدالت و انجام تمام خیریات ممکن است. اصولی که مردم را به بازگرداندن آنچه از راه نادرست به دست آمده سوق میدهد ما را هدایت به انصاف میکند. یحیی به سربازان وظیفهشان را گوشزد کرد. افراد باید در برابر وسوسه‌های شغلی محتاط باشند. این پاسخها وظیفه کنونی پرسشگران را مشخص می‌کند و آزمونی برای صداقتشان ایجاد می‌کند. هیچ کس نمی‌تواند یا نمی‌خواهد نجات مسیح را بدون توبه حقیقی بپذیرد. بنابراین شواهد و اثرات این توبه در اینجا مشخص شده است. شهادت یحیی تعمید دهنده درباره مسیح آیات 15 تا 20.
و هنگامی که قوم مترصد می بودند و همه در خاطر خود درباره یحیی تفکر می نمودند که این مسیح است یا نه، یحیی به همه متوجه شده گفت من شما را به آب تعمید می دهم، لیکن شخصی تواناتر از من می آید که لیاقت آن ندارم که بند نعلین او را باز کنم. او شما را به روح القدس و آتش تعمید خواهد داد. او قربال خود را به دست خود دارد و خرمن خویش را پاک کرده گندم را در انبار خود ذخیره خواهد نمود و کاه را در آتشی که خاموشی نمیپذیرد خواهد سوزانید. و به نصایح بسیار دیگر قوم را بشارت میداد. اما هیرودیس تیتراک چون به سبب هیرودیا زن برادر او فیلیپس و سایر بدیهایی که هیرودیس کرده بود از وی توبیخ یافت، این را نیز بر همه افزود که یحیی را در زندان حبس نمود. تفسیر: یحیی تعمید دهنده تایید کرد که او خود مسیح نیست، اما مردم را در انتظار مسیح موعود تقویت کرد. او فقط می توانست آنها را به توبه نصیحت کرده و اطمینان دهد که در صورت توبه بخشیده می شوند، اما نمی توانست توبه را در آنها ایجاد کند و یا بخشایش به آنها عطا کند. پس ما نیز باید مانند او درباره مسیح بزرگ و درباره خود متواضع سخن بگوییم. یحیی نمی توانست بیش از تعمید دادن با آب انجام دهد، به عنوان نمادی که نشان می دهد آنها باید خود را پاک و تمیز کنند. اما مسیح می توانست و تعمید با روح القدس را عطا می کند. او قادر است روح را بدهد تا قلب را پاک و تصفیه کند، نه فقط همانند آبی که کثیفی را از بیرون می شوید، بلکه مانند آتشی که آلودگی درونی را می زداید و فلز را ذوب می کند تا به شکل جدیدی ریخته شود. یحیی واعظی مهربان بود. او از مردم خواهش میکرد، او مسائل را به قلب شنوندگان میرساند. او واعظی عملی بود، آنها را به انجام وظیفهشان تشویق کرده و راهنمایی میکرد. او واعظی مردمی بود. او با توجه به ظرفیت مردم صحبت میکرد. او واعظی انجیلی بود. در تمام نصیحت‌های خود مردم را به سوی مسیح هدایت میکرد. وقتی وظیفه‌ای را به مردم توصیه می‌کنیم، باید آنها را برای یافتن عدالت و توان به سوی مسیح هدایت کنیم. او واعظی پرحرف بود. او از اعلام تمام مشورت خدا امتناع نمی‌کرد. اما هنگامی که او در اوج فعالیت مؤثر خود بود، موعظه‌های یحیی پایان یافت. هیرودیس که توسط او به دلیل گناهان فراوان سرزنش شده بود، یحیی را به زندان افکند. کسانی که به بندگان وفادار خدا صدمه میزنند گناهی بیشتر به سایر گناهان خود میافزایند. تعمید مسیح آیات 21 و 22. اما چون تمامی قوم تعمید یافته بودند و عیسی هم تعمید گرفته، دعا میکرد. آسمان شکافته شد و روح القدس به هیئت جسمانی مانند کبوتری بر او نازل شد و آوازی از آسمان در رسید که تو پسر حبیب من هستی که به تو خوشنودم. تفسیر: مسیح همانند دیگران به گناه اعتراف نکرد، زیرا هیچ گناهی برای اعتراف نداشت، اما همانند دیگران دعا کرد و ارتباط خود را با پدر حفظ کرد. توجه کنید که هر سه صدایی که از آسمان شنیده شد و پدر در آنها به پسر شهادت داد، هنگام دعا کردن یا کمی پس از آن انجام شد. لوقا 9:35، یوحنا 12:28. روح القدس به شکل جسمی مانند کبوتر بر او نازل شد و صدایی از آسمان از جانب خداوند پدر از جلال اعظم شنیده شد. این رویداد اثباتی بود بر وجود تثلیث مقدس و سه شخصیت در الوهیت که در هنگام تعمید مسیح آشکار شد. شجره‌نامه مسیح آیات 23 تا 38. و خود عیسی وقتی که شروع کرد قریب به 30 ساله بود و حسب گمان خلق پسر یوسف ابن حالی ابن متات بن لاوی بن ملکی بن ینا بن یوسف ابن متاتیا بن آموس بن ناهوم بن حسلی بن نجی ابن مات بن متاتیا بن شمعی بن یوسف بن یهودا ابن یوحنا بن ریسا بن زروبابل بن سلتئیل بن نیری ابن ملکی بن عدی بن قوسام بن ایلمودام بن ایر ابن یوسا بن الیزار بن یورم بن متات بن لاوی ابن شمعون بن یهودا بن یوسف بن یونان بن الیقایم ابن ملیا بن مینان بن متاتا بن ناتان بن داوود ابن یسی بن عبید بن بوعز بن شلمون بن نحشون ابن امیناداب بن ارام بن حسرون بن فارس بن یهودا ابن یعقوب بن اسحق بن ابراهیم بن تاره بن ناهور ابن سروش بن رعور بن فالچ بن آبر بن صالح
ابن قینان بن ارفکشاد بن سام بن نوح بن لامک ابن متوشاله بن خنوخ بن یارد بن مهلائیل بن قینان ابن انوش بن شیس بن آدم بن الله. تفسیر: فهرست پیشینیان عیسی در انجیل متی نشان می‌دهد که مسیح فرزند ابراهیم بود، کسی که در او تمامی خانواده‌های زمین برکت یافتند و وارث تخت داوود بود. اما لوقا نشان می‌دهد که عیسی همان نسل زن بود که باید سر ما را خرد کند و نسل را به آدم دنبال می‌کند که با الی یا حالی پدر نه یوسف بلکه مریم آغاز می‌شود. اختلافات ظاهری بین این دو انجیل نویس در این فهرست‌ها توسط دانشمندان توجیه شده است، اما نجات ما به حل این اختلافات بستگی ندارد و اقتدار الهی انجیل‌ها نیز به هیچ وجه توسط این تفاوت‌ها تضعیف نمی‌شود. فهرست نام‌ها به این صورت پایان می‌یابد که پسر آدم بود، پسر خدا بود، یعنی مخلوق خداوند در خلقت. مسیح هم پسر آدم و هم پسر خدا بود تا میانجی مناسبی بین خدا و فرزندان آدم باشد و بتواند فرزندان آدم را از طریق خود به فرزندان خدا تبدیل کند. تمام جسم به عنوان نسل اولین آدم مانند علف است که خشک می شود مانند گل صحرا، اما کسی که از روح القدس زندگی از دومین آدم بهره مند می شود آن خوشبختی ابدی را دارد که در انجیل به ما موعظه شده است.